سلام بچه‌ها، امروز میخوام راجع به چیزایی که به ما توی المپیک دادن صحبت کنم. خب از اونجایی که می‌دونید اولین چیزی که ما دادن وای آقا افتاد. خب یه پتو المپیکه. اینجوری که مشاهده می‌کنید همینجوری. خب این از این و دیگه ارزم به حضورتون یه دونه از اینا دادم به ما. حالت بگ اینجوری که روش نوشته توکیو 2024. میگم توکیو چرا من دارم میگم اصلا توکیو؟ پاریس 2024. و اینکه یه دونه از اینا دارن حوله است تقریبا. دقیقاً حوله است، یعنی که روش شعار المپیک رو نوشته، پشتش هم شعار المپیک نوشته که خیلی زیباست. اینه فرق گرفتم ندارست یه حوله است. خب و حالا میرسیم به بخش خوب داستان. بخش خوب داستان اینه، این دلبر. خب یه قمقمه داریم اینجا که روش هم پاریس 24 حک شده. بعد درش هم رو باز کنیم ببینیم چیه. درش رو نمیدونم چجوری باز کنم، شاید باورتون نشه. اینجوری باز میشه، ولی 100% باید از اون سمت هم اینجوری هم باز میشه. این دکمه رو بکشم اون است. و کیف پاریس 2024 زیرش نوشته که زیرش یعنی نوشته پاریس 2024. بعد از توش هم خوره حالا بند و بساط چیزش و ایناست. تا کرم و شامپو که ما استفاده کنی و خمیر دندون و اینم بندشه دیگه، بوگیر و اینکه مسواک پاریس 2024 مسواکش هم هست توش. میبرم دوباره حالا شامپو و کرم و ایناشه. من اینا رو اصلا وا نمی‌کنم چون دارم من برای شامپو هم شامپو دارم، هم مسواک دارم، هم خمیر دندون. من اینا رو وا نمی‌کنم چون اینا رو نگهداری ارزشش بیشتر میشه همینجوری پک در آینده. و چیز بعدی که دادن the Olympic and Paralympic Games with Samsung Galaxy Challenges. این هم حالا این چیزاش بود که چالنجاشو انجام میدادیم. میتونستی بج برداری که من پین برداری، من پیناشو برداشتم. حالا اینم یه نام خوش آمدگویی از سامسونگ، بازش کنیم آروم ببینیم چیه روش نوشته. Dear athletes and para-athletes، ورزشکارا و ورزشکارای پارا که میشه معلولی. Welcome to the Olympic and Paralympic Games Paris 2024. خوش آمدید به پاریس 2024. پاریس 2024. We are honored to present you the exclusive Samsung Galaxy Z Flip Olympic Edition. ما مفتخریم که به شما اینو هدیه بدیم. سامسونگ گلکسی Z فلیپ رو ادیشنش رو به شما هدیه بدیم. Your everyday coach and buddy during your stay to let you open new possibilities with Galaxy AR. میگه راهنمای هر روز شما و رفیق همروز شما در مدت اقامت شما که به شما اجازه اینو میده که بتونید گلکسی ای آی رو از امکاناتش استفاده کنید. خب این هم از این. تشکر از سامسونگ.
پاکت گایده که روش نوشته راجع به المپیک و ویلج توضیح داده که چیکار رو بکنیم، کجا چی به چیه. بعد ازم به حضورتون و عشق من مهمترینش پاورایت، ولی آره روش هم نوشته پاریس 2024 پاریس. من عموم توکیو رو دارم ولی توکیوش خوشگل‌تر بود، ولی اینم محشر. اینم از این پاورایدش و اینم یه عکسی که با بچه‌ها گرفتیم، خیلی خوشگل شد اگه دقت کنی. بیا معلوم نمیشه. این منم، این سنممونم امیره، خیلی معلوم نشد چون دارم با دوربین جلوی گوشی میگیرم و چند تا بج، 3 تا بج، هم پینا، چیزای قشنگی هن. حالا بذار یک شو کنم اینجوریه، پینه دیگه اینا که میچسبونه. خب و مهمترین نمیرسیم سراغ اصل مطلب، گوشی. یکم سخته. by the way این گوشی قبلیه توکیو، سامسونگ قبلیه و اینم سامسونگ جدید. من بعد از این گوشی دیگه میخوام اپل رو کلا بزنم، یعنی کلا میخوام با سامسونگ کنم. واو این چیه؟ اول این گلسشو اینجوری، چه گلس بالی داره، گلسش 2 تیکه است بچه. من تا حالا گوشی سامسونگ نداشتم، یعنی بخاطر همون 2 تیکه است برام جالب. و اینم این گوشی چقدر خوشگله بچه، این واقعا خوشگله، واقعا زیباست، تا میشه پشمان، خیلی زیباست و همین دیگه.